سلام و درود، حالتون چطوره؟ امروز اومدیم که ادامه منوی فایل رو بهتون آموزش بدیم و منوی فایل رو به صورت کامل بدونیم چی به چی از گزینه هاش. و خب قبل از هر چیزی بازم میگم ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب کنید. خب ما تا ریور توضیح دادیم بهتون و گزینه های ایمپورت ریسنت فوتیج و بقیه اینا مونده. ایمپورت رو که دیگه نیاز نمیبینم توضیح بدم. من ایمپورت رو کامل بهتون گفتم، به صورت یک قسمت جداگانه اصلا ضبطش کردم چطوری فوتیج ایمپورت کنیم و میتونید برید تو قسمت قبل ببینیدش. یک قسمت کامل توضیح داده شده. ایمپورت ریسنت فوتیج هم که همونه، فقط آخرین فوتیجی که آوردیم و مجددا میتونیم از اینجا بیاریم. اکسپورت دوستان توی این کلا این قسمتی که ایمپورت ریسنت فوتیج و اکسپورت، اینا همشون قسمت های مجزا نیاز دارن. اکسپورت دیگه به یه قسمت نیاز نداره. اکسپورت نیاز داره یک فصل کامل در موردش باشه، یعنی چندین قسمت در موردش ضبط کنیم. و الان اینی که بخوام توضیح بدم فقط در این حد بدونید برای خروجی گرفتن هستش و روش‌های مختلفی داره، مثل اینی که مستقیما از تو رندر کیو استفاده کنیم که توی خود افتر افکت خروجی بگیره، یا اینی که با استفاده از مدیا انکودر که یک نرم افزار مجزا هستش مربوط به شرکت ادوبی هستش و با استفاده از اون خروجی بگیریم استفاده کنیم، یا اینی که ببریم برای پریمیر خروجی بگیریم، و یا اینی که برای سینما 4D که اینا رو به صورت کامل بهتون با جزئیات قراره توی چند قسمت مختلف توضیح بدیم و یک فصل کامل رو شامل میشه. پس نیازی نیست که الان در مورد اکسپورت اطلاع داشته باشید و حتی توضیحاتش هم اینجوری بهتون بگم که توی چند جلسه آینده هم شاید نباشه، شاید بیشتر از 30-40 جلسه باید بگذره که اصلا ما به اینجا برسیم. ما الان نیازی اصلا به خروجی گرفتن نداریم و فعلا باید کار با نرم افزار رو یاد بگیریم و یک مقدار توی نرم افزار که متخصص شدیم اونجاست که میتونید درک کنید چیزایی رو که میگم در مورد اکسپورت گرفتن. گزینه بعدی که وجود داره ات فونت فرام ادوبیه. دوستان یک نرم افزاری خود شرکت ادوبی داره برای پیدا کردن فونت هاست. یک سری فونت ها داخلش هست که میتونید از اونجا یک سری فونت ها رو فراخوانی کنید و بیارید داخل نرم افزار افتر افکت و ازشون استفاده کنید. من پیشنهاد میکنم که اگر واقعا دسترسی دارید میتونید، اسمش هم ادوبی تایپ کیت هستش. الان که میبینید برای ما دسترسی اجازه نیست که داشته باشیم بهش، حالا به دلیل محدودیت هایی که وجود داره، ولی شما اگر میتونید پرداخت دلاری داشته باشید، اگر میتونید که حالا دور بزنید با استفاده از VPS های مختلفی که وجود داره، میتونید از این روش استفاده کنید و فونت های خیلی خوب و حرفه‌ای اونجا وجود داره و میتونید ازش استفاده کنید. گزینه بعدی ادوبی داینامیک لینک هستش. با استفاده از این گزینه میتونید با نرم افزار پریمیر ارتباط برقرار کنید و پروژه هاتون رو توی هر دو نرم افزار مدیریت کنید که یک قسمت کامل در موردش توضیح میدیم و باش کار میکنیم. این رو باید پروژه عملی انجام بدیم، به صورت تئوری خوب نیست دیگه. گزینه بعدی فایند هستش. این ابزار برای جستجو توی پروژه استفاده میشه. فرض کنید مثلا پروژه بزرگی دارید، 10 تا فایل این حدودا داخلش وجود داره، حالا میخواید یه فایل خاص یا یه لایه خاصی رو پیدا کنید. برای مثلا اسم لایه‌تون لوگو هستش. خب حالا این کجا هم هستش؟ اینجا بهتون بگم اینجاست. خب همین سرچ اینجاست، هیچ فرقی هم نمیکنه. یه فایل توی پروژه خیلی شلوغی هستین، یکی از فایلاتون اسمش لوگو، اینجا سرچش میکنید یا با زدن میانبرش کنترل F هستش و جستجوش میکنید و به راحتی پیداش میکنید، میتونید ازش استفاده کنید. خب و میگم برای پروژه های خلوت خب کاربردی شما دارید میبینید دیگه، چیز شلوغی وجود نداره. گزینه بعدی که وجود داره گزینه اد فوتیج تو کامپ هستش. خب وقتی توی پنجره پروژکت فایل رو انتخاب کردین، با این گزینه میتونید اونو مستقیما وارد تایملاینتون کنید. خب مثلا من اینو انتخاب کردم، میام اینجا میزنم که اد فوتیج تو کامپ، تمام شد، این میاد داخل کامپوزیشن من. خب چیز دیگه مثلا بخوام بهتون توضیح بدم نمیمونه، همینه کاربردش. میانبر هم داره به اسم کنترل اسلش، اگه اشتباه نکنم بذار ببینم کنترل اسلش بود که میتونید ازش استفاده کنید. خب من خودم یکی که راحت ترم که بگیرم بکشم تو تایملاینم، پس ترجیحاً از این استفاده نمی کنم. خب گزینه بعدی که وجود داره نیو کامپ فرام سلکشنه. چند تا داریم، اینا که من عمدنم این دو تا رو انتخاب کردم، چند تا رو داریم اینجا فایل رو و من جفتشو با هم دیگه انتخاب میکنم و به ترتیب از اینها یک کامپوزیشن جدید میسازه و ما میتونیم توی تایملاینمون رو
ببینیم. گزینه دیگه ای که میمونه، بذارید این گزینه هستش. خب ببینید کالکت فایل رو اینجا داریم ما. خب و چه کاربردی داره؟ من تمام این گزینه ها رو باید براتون توضیح بدم و به اینجوری بخوام خلاصه و مفید بهتون بگمش. اول کالکت فایل، شما یک نرم افزار افتر افکت رو که باز میکنید مثل نرم افزار فتوشاپ نیست. توی نرم افزار فتوشاپ اگر عکسی رو داخل نرم افزار وارد کنیم، فایلی رو وارد کنیم توی نرم افزار فتوشاپ، اون فایل حتی اگر توی سیستم خودتون پاک هم بشه و شما اون فایل فتوشاپ رو اصلا ببرید جای دیگه استفاده کنید بدون که نزدیک اون عکسایی باشه که ایمپورت کردید داخلش، میتونید راحتی ازش استفاده کنید و اون عکس اونجا وجود داره و توی مخزن خود فتوشاپ هستش. خب ولی توی نرم افزار افتر افکت اینطوری نیست، به دلیل اینکه فوتیج هایی که توی نرم افزار افتر افکت استفاده میشن حجم بسیار بالایی دارن. خب اینجوری نیست که مستقیما نرم افزار افتر افکت رو فقط همون فایلی که خروجی گرفتیم رو بدیم به کسی دیگه اجرا بشه. خب اینا همش میسینگ فایل میشه، همه فایل‌ها گم میشه و نمیتونه دسترسی داشته باشه. با استفاده از کالکت فایل همه این فایل ها رو میتونید توی ریشه خود پروژهتون ذخیره کنید و کجاست میبینم اینجا کالکت فایل و گزینه‌های تنظیماتی هم داره. خب و اینا رو همه رو به صورت کامل بهتون توضیح میدیم، از فاین میسینگ افکت که الان بهتون توضیح دادم، افکتایی که گم شدن، فونتایی که گم شدن و فوتیجایی که گم شدن، همه رو میتونید حالا توی یه قسمت جداگانه بهتون آموزش میدیم. یه گزینه دیگه هست به اسم واچ فولدر. این ابزار به افتر افکت میگه یه فولدر خاصی رو نظارت کنه و به محض اضافه شدن فایل جدید به اون فولدر، فایل‌ها رو به طور خودکار به پروژهتون اضافه کنه. اگر دارید مثلا با تیمی کار میکنید که تصویر یا ویدیوهای جدیدی رو به فولدر اضافه میکنن، نیازی نیست فایل‌ها رو به صورت دستی وارد کنید. افتر افکت خودش همه چیز رو به روز رسانی میکنه. این کاربردش دقیقاً این مسئله است. اسکریپت‌ها چیان؟ بچه‌ها اسکریپت‌ها خیلی به کار میان. اسکریپت‌ها میتونن کارهای خاصی رو به صورت اتوماتیک براتون انجام بدن. یک سری کدایی هستن که این کارا رو به صورت اتوماتیک براتون انجام میدن. مثال اگه بخوام براتون بزنم، اگه بخواید تمام لایه‌ها رو توی یه کامپوزیشن با یه افکت خاصی تغییر بدید، میتونید یه اسکریپت آماده پیدا کنید که این کارو براتون انجام بده. یه مثال دیگه مثلا میگم، یه اسکریپت وجود داره مثلا میاد برای شما با زدن یک دکمه، مثلا این انکر پوینتتون، من اسمش یادم رفتم روش، انکر پوینت رو دقیقاً وسطچین کنه، گوشه بذاره یا هر جایی دقیقاً. دیگه شما نیایید به زور و بدبختی بشین اون وسط رو پیدا کنید. خیلی کارا رو برای شما کوتاه میکنه. خب پس این توضیح بود که من میتونستم راجع به اسکریپت ها بهتون بگم. خب اسکریپت هایی رو باید بیاریم که ازشون استفاده کنیم. اینجا ران اسکریپت داره برای اجرا کردن اسکریپت، اینجا اینستال اسکریپت داره، اینستال اسکریپت یو آی پنل داره و گزینه‌های مختلف که همشون استفاده میشه توی پروژه و ما همه رو طی پروژه با هم دیگه کار میکنیم. یه گزینه دیگه داریم به اسم کرییت پراکسی. خب دوستان کرییت پراکسی، بذارید یک توضیح کامل بهتون بدم در موردش. چه کار میکنه؟ یک پروژه‌ای دارید، کیفیت ویدیو و فوتیجایی که آوردید داخل مثلا ویدیو 4K هستش و خب خیلی اذیت میکنه. موقعی که دارین پلی میکنید، موقعی که دارید ران میکنید، همش گیر میکنه، نمیذاره شما خوب ادیت کنید، نمیذاره شما خوب یه موشن گرافیک مثلا 4K رو بسازید یا هر کاری که دارید با افتر افکت میکنید، اصلا دارید جلوه ویژه VFX کار میکنید، هر کاری، خب اذیت میکنه. میایین ازش پراکسی میسازید، یک خروجی مثلا از اون 4K یک خروجی 480 دارید، یک خروجی 720 دارید، هر چی که روی سیستم شما راحت‌تر اجرا میشه. یک پراکسی ازش میسازید که قطعا اصلا اینو استفاده میکنیم و خیلی کاربردی هم هستش. یک پراکسی ازش میسازید با کیفیت 480 و اون پراکسی رو اینجا فراخوانی که کردید میتونید به راحتی توی نرم افزار کار کنید بدون اینکه نرم افزار کوچکترین گیری داشته باشه، بدون اینکه کوچکترین اذیتی به شما اعمال کنه و دیگه شما اذیت نمیشین و بر نهایت هم وقتی که خروجی میگیرید، خروجی شما اینجوریه که همون کیفیت اصلی رو به شما میده، هیچ ربطی نداره، اون فقط پنجره‌ای که اینجا نمایش میده رو پراکسی میکنه. گزینه دیگه ای که وجود داره، ست پراکسی هم که برای ست کردن هم پراکسیه، اینترپرت فوتیج هستش.
وقتی یه فایل وارد پروژه میکنید ممکنه تنظیماتش درست نباشه، مثلا فریم ریت یا نسبت تصویرش مشکل داشته باشه. این گزینه اجازه میده این تنظیمات رو تغییر بدید. برای مثال یه ویدیو وارد میکنید که فریم ریتش 30 فریم بر ثانیه است ولی پروژهتون روی 24 فریم بر ثانیه، همون 24 FPS تنظیم شده. از این ابزار برای تغییر فریم ریت و هماهنگ کردنش استفاده میکنید. به همین سادگی. ریپلیس فوتیج رو داریم. خب گاهی پیش میاد که یه فایلی که توی پروژهتون استفاده کردین دیگه نیاز نیست یا اصلا نسخه جدیدتری ازش دارید. با این گزینه میتونید اون فایل رو با فایل جدید جایگزین کنید بدون اینکه جایگاه یا تنظیماتش توی کامپوزیشن تغییری کنه. مثلا لوگو رو مشتری بهتون تحویل داده و گذاشتید و توی پروژهتون استفاده کردید. حالا مشتری اومده یه لوگوی جدید به شما داده، گفت آقا اصلا از این استفاده کن، من اصلا لوگوی قبلیم کنسل شد. خب شما با استفاده از این فوتیج رو داخل این پراجکت پنلتون خب جابجا میکنید و هر جایی توی پروژهتون اون لوگو باشه کلا دیگه تغییر میکنه. خیلی کاربردیه، ابزار بسیار کاربردیه. ریلود فوتیج رو داریم. اگه یه فایل وارد شده توی پروژه خارج از افتر افکت تغییر کرده باشه این گزینه تغییرات رو به روز رسانی میکنه. نمیشه گفت مثل ریپلیس فوتیج میخواد عوض کنه ولی این به روز رسانی میکنه. برای مثال یه تصویر PNG وارد افتر افکت کردید، بعدن توی فتوشاپ اون رو تغییر دادید و توی پروژهتون خب نیومدید که اونو مستقیما تغییر بدید. پس چیکار میکنید؟ با این ابزار یه بار ریلود که کنید اون پروژه همون اسمه ولی توی نرم افزار اون تغییراتی که توی فتوشاپ اعمال کردید روی اون فایل PSD، فایل PNG یا هر چیزی که خروجیشو داشتید اعمال میشه. زیاد نیاز به توضیح خاص دیگه ای نداره. لایسنس چیه؟ شما احتمال زیاد لایسنس زیاد به کارتون نیاد، همینجوری که به کار اکثر کسایی که حالات شامل شرایط تحریمی هستن نمیاد. لایسنس شما یک سری ویدیوها میبینید که واترمارک خوردن، ویدیوهایی که از ادوبی استوک دانلود میشه مستقیما واترمارک دارن اینا. شما میاید و تست میکنید توی هر جای دنیا که هستید و از اون پروژه از اون فایل میاد استفاده میکنید توی نرم افزار افتر افکت میاریدش و عرض به حضورتون کنم که میبینید آیا به کارتون میاد یا نه. اگر به کارتون نیومد که دیگه هیچ، داستان اصلا کلا به هم میریزه. اگر به کارتون اومد یک لایسنسی اونجا داره، لایسنس رو اینجا وارد میکنید وقتی که اونجا پرداختش کردید توی سایت. خب توی سایت مثلا ادوبی استوک خب لایسنس رو میاد اینجا وارد میکنید و اون ویدیو فوتیجی که اونجا وجود داره واترمارکش از بین میره، فایل اصلی میاد اینجا و جایگزین میشه. دیگه بهتر از این نمیدونم چطوری بهتون توضیح بدم. حس می‌کنم گزینه توضیح مناسبی بود و متوجه شد. اگرم هر کسی هر چیزی متوجه نشده لطفاً توی کامنت ها از من بپرسه، قطعاً توضیح کاملتری میدم و اگرم نیاز بود حتی یه ویدیو جدا ضبط کنم برای هر چیزی که خوب متوجه نشدید. ریولین اکسپلور داره، اگر درست تلفظش کنم من. این ابزار فایل مورد نظرتون رو توی فایل اکسپلور ویندوز یا اگر مکینتاش دارید توی مک مستقیم باز میکنه. مثلا میخواید بدونید یه تصویر یا ویدیویی که توی مسیری که مثلا شما قبلا ذخیره‌اش کردید و اینجا الان بازش کردید کجاست، اینو که بزنید مستقیما توی سیستم عاملتون ویندوز یا مکینتاش باشه هر جایی هر چیزی که باشه مستقیما شما رو میبره به اونجا. ریولین بریج هم همینه دیگه. خب اگر از نرم افزار بریج استفاده میکنید این ابزار رو توی محیط بریج باز میکنه براتون که مثلا اگر فایلی چیزی دارید اونجا بهتون نمایشش بده. چیز دیگه ای نمیمونه که براتون بگم. قسمت آخر و نهایی پراجکت ستینگ هستش. پراجکت ستینگ تنظیمات اصلی پروژه‌تونه. خب دوستان این پراجکت ستینگ هم مثل همون گزینه اکسپورت یک قسمت بزرگی هستش. خب و تنظیمات خیلی زیادی داره و حدوداً یک نمیشه گفت یک فصل ولی شاید توی 2 یا 3 قسمت زمان ببره که من اینا رو براتون به صورت کامل توضیح بدم با جزئیات. خب که چی هستن و چه کاربردایی دارن اینا و چطوری میتونید ازشون استفاده کنید. این قسمت هم منوی فایل رو ما به صورت کامل بهتون توضیح دادیم. چیزهایی هم که مونده خیالتون راحت باشه اصلا فراموش نمیشه. اینا باید قسمت‌های مختلفی براشون ضبط بشه. قسمت‌هایی که باید به صورت کامل ضبط بشه یکیش اکسپورت هستش، یکیش دیپندنسیز هستش اگه اشتباه نکنم و مطمئنم که اشتباه میکنم توی تلفظش. من معمولا تلفظ این رو هیچ وقت نمیتونستم یاد بگیرم. و گزینه آخر هم پراجکت ستینگ هستش و همچنین کریت پراکسی. این 4 تا گزینه رو من فقط توضیح دادم که چی هستن و توی جلسات خودشون اینا رو به صورت کامل به صورت عملی
آموزش میدم، یعنی اینجوری نیست که دیگه رهاشون کنیم، ولی موقعش و جاش الان نیست. ما الان فقط میخوایم منوها رو تا آخر بهتون توضیح بدیم که هر کدومشون چه کاربردی دارن و چی هستن، ولی به صورت عملی بعداً به صورت کامل بهتون آموزششون رو میدیم. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار شما.